روسیه روزهای نخست جنگ کیوف را هدف اصلی قرار داده بود. شهر موشکباران شد که صدها خانه ویران و هزاران نفر بی‌خانمان گشتند. بیش از 600 انشاءات غیر نظامی در حمله های روسیه خراب شد. بازسازی 300 بنا آغاز شده است. به این بنا در غرب کیوف روز 15 مارس امسال موشک‌های روسیه برخورد. 4 نفر جان دادند و 400 کسی دیگر بی سرپناه ماند. ویتالی کلیچکو شهردار کیف میگوید روسیه قصداً به بناهای غیر نظامی حمله میکند و این بنا را همچون دلیل نشان میدهد. به اینجا آمده است تا بازسازی بنا را نظارت کند. اینجا پیامد جنگ رو میبینیم. این نتیجه تبلیغات دروغ روسیه است. چیزی که عملیات مخصوص مینامند علیه نیروهای ما و در وطن ما بیش از 220 بنای استقامتی را ویران کرد که در آن مردم عادی زندگی میکردند. هدف این است 4 کس کشته شد. هر چیزی که در تبلیغات روسیه میبینیم دروغ است. ساکنان میگویند آرزوی زندگی آرام را دارند. سوال اساسی هر یک اوکراینی این است که جنگ کی تمام می شود. ویتالی کلیچکو در تلاش برای بازسازی کیوف و برقراری صلح تنها نیست. ولادیمیر کلیچکو برادرش و قهرمان جهان آید به باکس در پهلویش است. این قرض شهروندی من است. همین راه را انتخاب کردیم. باور دارم که همه اوکراینی ها، مردان و زنان اجرای قرض شهروندی را درک میکنند. ساکنان کیف به مثل میلیون ها اوکراینی دعا میکنند که این دهشت زودتر پایان یابد. برادر شهردار کیف از جامعه جهانی میخواهد تا پیش راه تجاوزگری روسیه را بگیرند. اگر ما پیش راه روسیه را اینجا نگیریم باید دانیم که این آغاز است. پس از غصب اوکراین آنها در دیگر کشورها را خواهند کوفت. باید کشورهای جهان و سازمانهای جهانی بر روسیه نشان دهند که در عصر 21 پس از جنگ دوم جهان حمله به یک کشور مستقل با نقض قانونها کار درست نیست. مردم اوکراین برای صلح دعا میکنند. دو برادر و قهرمانان جهان آید به مشزنی برای بازسازی تلاش میکنند و برای بازگشت به صلح در اروپا علیه روسیه مبارزه میبرند.